اپلیکیشن میلی یه راهکار امن و هوشمندانه برای خرید، فروش و انتقال طلاست. برای دانلود این اپلیکیشن کافیه وارد سایت میلی.گلد بشی و از اینجا دانلودش کنی. بعد از دانلود نوبت ثبت نام و احراز هویته. برای این کار باید شماره موبایلت رو وارد کنی و بعد از ثبت کردن کد فعالسازی یه رمز عبور برای خودت انتخاب کنی. حالا نوبت ثبت اطلاعات شخصیه. یادت نره برای اینکه تو فرایند احراز هویت مشکلی پیش نیاد، همه اطلاعاتت باید مطابق اطلاعات کارت ملیت باشه. برای خرید طلا از میلی اول باید کیف پولتو شارژ کنی. برای این کار وارد بخش کیف پول شو و از اینجا مبلغی که میخوای حسابت رو شارژ کنی وارد کن و روی دکمه پرداخت بزن. حالا بعد از شارژ کیف پول وارد بخش خرید شو و مبلغ یا مقدار طلایی که میخوای بخری رو وارد کن. تایید و ادامه رو بزن و اطلاعات خریدت رو هم تایید کن و تمام. به همین راحتی. برای فروش طلا وارد بخش فروش شو و مبلغ یا مقداری که میخوای بفروشی رو وارد کن. روی تایید و ادامه بزن و اطلاعات مربوط به فروش رو تایید کن. تموم شد. اگر خواستی مقدار طلای فروخته شده رو به صورت ریالی برداشت کنی، وارد بخش کیف پول شو و روی گزینه برداشت بزن و مقدار مورد نظرت رو وارد کن. بعدش شماره شبای حسابت رو ثبت کن و دکمه تایید برداشت رو بزن. اگر میخوای به فرد دیگه‌ای طلا انتقال یا هدیه بدی، وارد بخش خدمات شو و بعد از ورود به قسمت انتقال طلا، آدرس حساب مقصد رو ثبت کن. در مرحله بعد مقدار طلایی که میخوای انتقال بدی رو وارد کن و روی دکمه انتقال بزن. برای دریافت فیزیکی طلای خریداری شده، از بخش خدمات گزینه دریافت فیزیکی طلا رو انتخاب کن و مقدار طلای مورد نظرت رو ثبت کن. بعد از اینکه جزئیات رو تایید کردی، کارشناسان میلی برای هماهنگی زمان و مکان دریافت طلا در اسرع وقت باهات تماس میگیرن. برای گرفتن کارت هدیه از میلی، از بخش خدمات وارد قسمت کارت هدیه شو و روی گزینه میخواهم طلا هدیه بدهم بزن. بعد از انتخاب کارت مورد نظرت میتونی روش دریافت کارت هدیه و جزئیاتش رو انتخاب کنی. برای پرداخت هزینه کارت هدیه هم میتونی از کیف پولت استفاده کنی و هم از حساب طلات کارت هدیه رو شارژ کنی. میلی به قدرت طلا.